حق با توه. خیلی تلاش کردم تو دل رحیم برای خودم جا باز کنم، اما نتونستم. و رحیم اون دیوانه‌وار عاشق توه. و راستش دیگه نمیتونم اینجوری ناراحت ببینمش. فقط دلم میخواد خوشحال باشه و تو باعث خوشحالیشی. فریده، من از اون اصلا خوشم نمیاد. نمیتونم تمام عمرمو با آدمی که ازش خوشم نمیاد بگذرونم. برام غیر ممکنه. حتی نمیتونم بهش فکر کنم. لطفاً چای تو بخور، سرد میشه.